با سلام و درود خدمت بینندگان و شنوندگان پادکست هوشیوار. بسیار خوشحالم که برای بار دوم در خدمت نویسنده، زیستشناس و روشنفکر علمی بسیار خوب کشور خودمون هستیم که نقش بزرگی در ترویج عقلگرایی و تفکر علمی در میان فارسی زبانان داشتن در طی چند دهه گذشته. جناب دکتر توکلی صابری دکترای شیمی پزشکی در انگلستان گرفتند و سالها در ایران، بریتانیا و حتی امریکا در زمینه‌های علمی و فرهنگی فعالیت کردند. این جلسه دومی که در خدمتشون هستم. ایشون از معدود نویسندگانیه که تونستند موضوع علمی رو با فلسفه و حتی فرهنگ ایرانی در آثارشون به شکل سازگار و به صورت آموزشی در کنار هم قرار بدن. آقای دکتر توکلی صابری، بسیار خوش اومدید برای بار دوم به پادکست هوشیوار و بسیار خوشحالم از این بابت. سپاسگزارم از لطفتون و سلام میکنم خدمت شما و همه بینندگان. خواهش میکنم. دوستانی که این جلسه رو برای اولین بار میبینند یا میشنوند، من یکی دو ماه پیش در خدمت آقای دکتر بودم. در اون جلسه به طور کلی در مورد 3 کتاب ایشون صحبت کردیم: کتاب جهان فراتبیعی، کتاب علم چیست و کتاب شبه علم، که خب میتونید اونو ببینید یا گوش کنید قبل از اینکه بخواید اینو مشاهده کنید. البته میتونید هم اینو مشاهده کنید یا گوش کنید، ادامه اونه، ولی خب من توصیه‌ام اینه که اگه وقت دارید اونو اول ببینید یا گوش کنید، بعد بیاید اینجا، چون یکی از این کتابا رو ما می‌خوایم یه مقدار عمیق‌تر واردش بشیم. آقای دکتر تبریک میگم به خاطر تجدید چاپ کتاب علم چیست. فکر می‌کنم این کتاب در 15 سال پیش فکر می‌کنم منتشر شده برای اولین بار. 1397 بود اولین بار. پس حدود 7 سال پیش، معذرت میخوام. به حال توضیح مختصری میفرمایید که چه اهدافی رو داشتید در نوشتن این کتاب و چطور شد که به این ایده رسیدید که این کتاب رو بنویسید؟ بعد وارد سوالات خود متن کتاب میشم. بله، عرض شود که من موقعی که شروع کردم به نوشتن این کتاب خیلی دیدم که شبه علم در ایران زیاده و مسئولین و مدیران جامعه هم اصلا بسیار بی‌تفاوتن نسبت به این مسئله. تو تلویزیون می‌بینید افرادی رو میارن که مثلا میگن ما ماشین اختراع کردیم که با آب کار میکنه، یا یه عده رو آورده بودن میگفتن ما پنیسیلین درست کردیم، یکی دیگه رو آورده بودن میگفت من هلیکوپتر درست کردم. خب اینا یه کارهایی است که دست جمعیه، یه نفر نمیتونه بکنه و فقط این ادعا رو میآوردن نشون میدادن. توی آمریکا یه نفر آمده بود انرژی درمانی میکرد، بعد این تلویزیون‌ها و رادیوهای کالیفرنیایی لس آنجلسی هم به اینا آب و تاب میدادن و من فکر کردم که چجوری میتونم با اینا رو روشنگری کنم. بنابراین شروع کردم به نوشتن یه سلسله مقالات در یک مجله‌ای که در واشنگتن منتشر میشد، مجله اجتماعی ادبی بود، و اینکه علم چی هست، چگونه ما میشناسیم، روشاش چجوریه، متداش چیه. به این ترتیب من شروع کردم مقالات رو نوشتم و بعد منتشر شد. بازخورد داشت، بعضیا سوال داشتن، بعضیا نقد کردن و غیره، و بعد به تدریج من فصول دیگه، مقالات دیگه رو نوشتم و بعد دیدم که اینها میشه به شکل کتاب در بیاد. فصول دیگه رو بهش اضافه کردم و بعد این کتاب در آمریکا چاپ شد. بعد چند سال در ایران اون رو منتشر کردم. بسیار عالی، کتاب بسیار خواندنیه و من حالا یه لینکی به سایت های داخل ایران مثل تاقچه یا کتابراه و فیدیبو میذارم تو توضیحات این گفتگو که اگه دوست داشتید تهیه کنید. و کتاب بسیار خوندنیه و به نظرم هر کسی که در حوزه علم و فلسفه علم کار میکنه و علاقه داره خوندنش واجبه. آیا یه مقدار برگردیم در مورد مسائل تاریخی. شما شروع کردید اول در واقع یه قسمتی رو بحث کردید که اصلا واژه علم در زبان فارسی و عربی معنی گسترده‌ای داشته، یعنی گاهی اوقات سوء برداشت هم شده، سردرگمی شده. جلسه قبل هم یه اشاره کردید، ولی لطفاً اشاره کنید که تاریخ
در واقع ایران چطور با مسئله علم روبرو شده و در معنای اون موقع چجوری بوده و الان مسئله علم با پیشرفتی که در زمینه علم در غرب شده چطور باید با کلمه علم برخورد کنیم، چون به نظر میاد که قبلا سابقه مستقلی در ایران نداشته جوری که ما در غرب نگاه میکنیم بهش. بله همین جوره. وقتی که بذارید از وقتی ورود اسلام به ایران صحبت کنیم، وقتی که در زمان عباسیان تا وقتی که امویان بودن که خب در دمشق حکومت می‌کردند، اینها مشکلی نداشتن، فقط همین شریعت و مسائل دینی مثل فقه و غیره، حدیث و فقه و این چیزها رو علم می‌دونستن. در واقع در 200 سال اولیه ورود اسلام به خاورمیانه علم فقط به معنای حدیث بود، چیز دیگه رو علم نمیدونستن. یعنی فقط علم به قرآن و احادیثی که در تفسیر اون بود یا در شرح اون بود، این رو علم میدونستن. ولی بعد با عباسیان در واقع اومدن تو بغداد، که در واقع بغداد یه شهر ایرانی بوده، پایتخت ساسانیان بوده، پایتخت تابستونیشون، و طاق کسری هنوز اونجا هست. و این سنت دانش آموزی دانش ساسانیان و اون سیستم اداری ساسانیان رو اینا تونستن در بغداد به کار بگیرن و بعد شروع کردن به ترجمه کتاب‌های ایرانی، هندی و یونانی به عربی. البته قبلش در گندیشاپور دانشگاه بزرگی بود که یه دانشگاه ظاهراً بین المللی بوده، یونانیا، سریانیا و غیره اونجا تدریس می‌کردن. به هر حال وقتی که اینا ترجمه می‌کردن می‌دیدن این علوم بهشون گفتن علوم یونانی یا علوم اوائل، میدیدن اینا فرق میکنه. مثلا نجوم داره، این با حدیث فرق میکنه، یا مثلا هندسه یا مثلا طب با این چیزایی که علوم اسلامی میگفتن فرق میکنه. بنابراین اسمش رو گذاشتن علوم اوائل یا علوم یونانی. و این دو سیستم مختلفی بود، ولی به هر حال دانشمندا و علمای اسلامی اینا رو هم یاد گرفتن و به همه اینا هم گفتن علم. در واقع هنوز ساینس به معنای امروزی به وجود نیامده بود. در غرب هم، در یونان هم، این هندسه و نمیدونم کارهای ارسطو و بطلمیوس و اینا رو میگفتن natural philosophy، فلسفه طبیعی بود. تا اینکه با کارهای گالیله علم واقعا شکل گرفت، ساینس شکل گرفت. یعنی تجربه و ریاضیات رو این آورد توی شناخت طبیعت. تا قبلش روش عقلانی منطقی بود، یعنی بطلمیوس یا بقراط یا ارسطو، اینها به روش منطقی و عقلانی کار میکردن. تجربه خیلی اهمیت خیلی خیلی کمی داشت. گالیله آمد تجربه رو با ریاضیات وارد ساینس کرد و یه تحول عظیمی شد. و اون موقع در همون موقع میگفتن نچرال فلسفی، ولی در قرن 19 حدود 1860 اینا ویلیام ولول واژه ساینس رو برای این نوع فعالیت رو به کار برد. ولی متاسفانه ما هنوز علم رو که به معنای معرفت هست به کار میبریم. علم به معنای ساینس فرق داره با معرفت و هر معرفتی ساینس نیست. ما تقریبا یه سری معلومات داریم، چیزایی که میدونیم، مثلا اینکه همدان در کجاست یا ایران در کجا قرار گرفته. یه سری هست اطلاعات، اینفورمیشنه که شما در روزنامه ها و اخبار و اینا میبینید. یه سری هم هست که ساینسه، مثل فیزیک یا شیمی.
یک سری دیگه هم معرفت هست. به طور خلاصه میخوام بگم معرفت یا نالج شامل اینفورمیشن میشه، ساینس شامل ساینس میشه، شامل اطلاعات میشه و شامل فلسفه میشه، شامل الهیات میشه، شامل ادبیات، هنر، همه اینا معرفتن ولی اینها ساینس نیستن. ما به همه اینا میگیم علم. مثلا میگیم حوزه‌های علمیه، حوزه علمی توش فقه و شریعت و احتمالا فلسفه و اینا یاد میشه. ساینس، فیزیک و شیمی آموزش داده نمیشه ولی ما باز به همه این چیزا میگیم علم. و در غرب مثلا یه نفر در کلیسا کار میکنه یا مطالب درسی که یه کشیش بخونه نمیگن علمه یا ساینسه، میدونی، میگن ریلیجیس استادیز هست. ولی ما به همه اینا میگیم علم. یعنی معرفت و علم رو به جای همدیگه به کار میبریم که نباید به کار ببریم. بله، به نظر این تفکیک باید روشن بشه و درسته علم الان در معنای خودش باید به کار بره و با حوزه‌های دیگه مخلوط نشه. آقای دکتر، شما در کتابتون در مورد تفاوت خب معرفت با فلسفه، با دین و حتی با هنر هم اشاره کردید. اینجا الان یه اشاره هم کردید که تفاوت اینا چیه، در کاتگوری حالا معرفت یا نالج قرار میگیرن، ولی در مورد علم وقتی وارد میشید اینا رو طبقه بندی معرفت شناسی میکنید که اینا جایگاه علوم تجربی کجا قرار میگیره، که اینکه مثلا علوم تجربی هیچ موقع به قطعیت نمیرسه. حالا گاهی اوقات در دین یا در معرفت‌های دیگه افراد با قطعیت صحبت میکنن، ولی اینجا لطفاً در مورد علم صحبت کنید. اول اینکه علم چطور به قطعیت نمیتونه برسه یا نمیخواد برسه که به هر حال روشمندی علمی به این صورته که دنبال اثبات نیست و اصلا اثبات پذیری شاید جزش نباشه، فقط فکر کنم در ریاضی میشه اثبات کرد. و اینکه تفاوتش با حوزه‌های دیگه معرفت شناسی چیه که اونا گاهی اوقات دنبال اثبات هم هستن ولی علم به نظر میاد که دنبال قطعیت نیست در هیچ موقع. اصلا نمیتونه. بله، در فلسفه یا مثلا در دین یقین خیلی اهمیت داره. بله. یعنی شما یقین داری به یه چیزی. در علم بر اساس علم به معنی ساینس بر اساس شک، باید شک داشته باشی تا بتونی بری جلو و این شک همیشه باعث میشه که باعث تکامل ساینس میشه. حالا من برای ساینس واژه دانشورزی رو گذاشتم که مثل کشاورزی که بار اخلاقی و ارزشی نداره. علم در زبان فارسی و عربی و زبان خاورمیانه‌ای بار ارزشی داره. بله. حالا من یه داستانی هم بعدم براتون خواهم گفت که از این که چه بار ارزشی داره. در صورتی که دانشورزی مثل کشاورزی یه کار حرفه‌ایه و هیچ بار ارزشی نداره. یه ساینتیست یا دانشور سعی میکنه جهان مادی، اولا دانشورزی شناخت جهان مادی و طبیعیه، فقط همین، و سعی میکنه بیشتر بدونه و به همین علت روز به روز پیشرفت میکنه. به هیچ چیزی یقین نداره. تمام اصول و نظریه های ساینتیفیک یا علمی تا اطلاع ثانوی معتبره و همین باعث قدرتش شده و همیشه در حال خود اصلاحی و سلف کورکشن، همیشه در حال خود ویرایشی است، همیشه در حال نقد خودشه، همیشه در حال رسیدن به حساب کتاب خودشه. یقینی نیست مثل یه اصول ثابت فلاسفه احزاب سیاسی و غیره. بنابراین قدرتش از همین جاست. بله، این خیلی مهمه. اتفاقا بعضی سوالات به من گاهی اوقات میرسه و دوستان نقد میکنن که علم خودش رو گاهی اوقات باطل میکنه یا برخی تئوریا میان تئوری قبلی رو از بین میبرن یا حداقل بین میبرن، تصحیحش میکنن و بهبودش میبخشن و چجوری میشه اعتماد کرد. خب توضیحش رو شما فرمودید. به هر حال علم همینجوری پیش میره و تا یه داروی اخیراً تو همه امریکا، من تو یه گفتگوی دیگه هم گفتم، بعد از 15 سال متوجه شدن که عوارض جانبی داره و ممکنه باعث کنسر بشه و اونو از جامعه در واقع از بازار امریکا جمع کردن
واقعا در مورد همین یک نوتی رو جایی خوندم که ایراد گرفته بودن، چطور دانشمندا 15 سال اینو دادن بیرون و الان دوباره جمعش کردن. خب 15 سال پیش اون بنفیتش خیلی بیشتر از در واقع عوارضش بود و اینو میدادن به مردم که خب اون عوارض رو بین ببرن. الان بعد از مدت ها دیدن که نه، عوارضش بیشتره و داره تاثیر میکنه خودشو و از جامعه جمعش کرده و خب منعش کرده. این به نظرم به عنوان نقص علم نباید ببینیم، به عنوان یک قوت علم ببینیم که هر جا ببینه اشتباه کرده اونو جبرانش میکنه. دقیقاً همین جوره، درست میفرمایید. ببینید علم نظریه هاش ممکنه تغییر پیدا کنن، ولی وقتی به یه حقیقت رسیدند اون حقیقت دیگه ثابته، اون قوانین ثابته. مثلا از زمان بطلمیوس، از زمان ارسطو دنبال این بودن ببینن زمین چجوریه، آیا میچرخه، آیا کرویه، آیا فیثاغورس میگفت زمین دور خورشید میگرده، ولی بطلمیوس و ارسطو میگفتن نه، خورشید دور زمین میگرده. خب کسی به فیثاغورس اهمیتی نداد، ولی همین جوری این بحث بود تا اینکه گالیله نشون داد به طور قاطع، یعنی اون تئوریای قبلی رو ریخت دور و حقیقت رو یافت. الان ما حقیقت رو میدونیم دیگه. الان ستلایت هایی که ماهوارهایی که میرن توی فضا نشون میدن که زمین کرویه. بله. از چند میلیارد کیلومتری تلسکوپ هابل نشون داده زمین کرویه. بنابراین وقتی به حقیقت میرسیم دیگه ثابت میمونه، ولی تا رسیدن به اون حقیقت ما هی تئوری سازی میکنیم، چون اساس دانش بر اساس آزمون و خطا و اندیشه انسانیه. بله. دانشورزی یک کار فعالیت انسانیه، مبتنی به وحی نیست، مبتنی به گفته بزرگان نیست. بزرگان هم باید استدلال کنن، با آزمایش به طور تجربی نشون بدن نظریاشون. ما دیگه مثل گذشته 2000 سال ارسطو حاکم مدارس دانشگاه‌های اروپایی و جهان بود، کشورهای اسلامی بود، همه بر اساس گفته اون فکر میکردن و غیره. ولی وقتی گالیله اومد تجربه و ریاضیات رو آورد دیگه همه اینا رنگ باخت. حالا همونجور که شما گفتید وقتی که ما همیشه در حال آزمون و خطا و یادگیری هستیم، یه دارو رو میایم کشف بکنیم، روی میکروارگانیسما آزمایش کنیم میبینیم خطر نداره، مثلا آنتی بیوتیکا میبینیم مؤثر، روی حیوانات میبینیم خطری نداره، روی کلیه، روی کبد و غیره میاریم روی انسان میبینیم نه، بعد میبینیم که روی میکروبا مؤثره، بعد میبینیم که مقاومت پیدا میشه، بعد میبینیم که نه، مثلا یه سمیتی تو گوش ایجاد میکنه. خب ما تا حالا استفاده کردیم میدونستیم، حالا نمیدونیم، میذاریمش کنار، میریم دنبال آنتی بیوتیک دیگه. این قدرت علم هست و ما همیشه در حال آزمون و خطا و در حال جستجو هستیم. یعنی پژوهشگران، ساینتیست ها همیشه در حال جستجو هستن برای بهتر شدن و برای بهتر پیدا کردن راه ها و روش های علمی. خیلی ممنون. حالا که به اینجا رسیدیم، شما در کتابتون به روش های مختلف کسب معرفت هم اشاره کردید. حالا یه اشاره هم الان کردید به بعضی از اونها، روش اقتداری که حالا از بالا به پایین بیاد، وحی باشه، یا به این صورت شهودی عقلانی و دانش ورزانه. حالا اگه لطف بفرمایید یه مثالی در مورد هر کدوم از اینا بزنید که روش اقتداری به چه صورت، حالا یه اشاره کردید ولی بهتره باز بشه برای بینندگان و شنوندگان، شهودی به چه معنیه، عقلانی به چه معنیه و دانش ورزانه هم که خب مسئله علمیه دیگه. اون سه مورد دیگر اگه بیشتر باز کنید بهتر میشه برای شنوندگان. خواهش میکنم. ببینید ما یه روشی هست که روش اقتداریه که authority method، یعنی بر اساس یه گفته یکی از بزرگانه. مثلا در مذاهب اینجوری هست که وقتی اون رئیس اون مذهب یا پیامبر اون مذهب هر حرفی میزنه قبول میکنن. یا مثلا کسایی که به فلاسفه اعتقاد دارن، یه مکتب فلسفی اعتقاد دارن، اینها هر چی که اون بگه
قبول دارن. یا مثلا احزاب، مثلا مارکسیسم گفته، مارکسیستا گفته مارکس و انگلس رو چیز میدونن، معیار میدونن و به روال اون میرن. یه روش دیگه هست شهودیه که میگن کسب معرفت از طریق درونبینی، از طریق شهود. این در عرفا، در صوفیا و غیره دیده میشه و افراد از این طریق منبع اطلاعاتشون رو به دست میارن. مرتضی، فالبینا و غیره به این روش کار میکنن. یک روش دیگه روش عقلانی و منطقیه که علوم اوایل یا آنچه که یونانیان میدونستن و دانششون بر اساس همین بود، تجربه زیادی توش نبود. نظریه بقراط یا مثلا بطلمیوس یا ارسطو همه بر این اساس بود. اما یه روش هست که روش علمیه که همونجور که گفتم پس از کوپرنیک و گالیله و غیر نیوتن، اینها قولهای این روش بودن که میاد نه تنها روش منطقی و عقلانی، تجربه و ریاضیات هم بهش اضافه میکنه و این رو به یه روش علمی تبدیل میکنه. یعنی این روش علمی است، روش عقلانی منطقی و تجربی ریاضی است و به این ترتیب ما الان ساینس یا دانشورزی پیش میره و دستاوردهای زیادی داشته. از شما ببینید، از کشف گردش خون بگیرید، کشف باکتری ها، کشف ژنوم، ژنگان و ژنتیک، تا کشف حرکت زمین دور خورشید و بعد کشف گرانش و تکنولوژی هایی که بر این اساس هست، مثل ماهواره ها، موشک ها، هواپیما، جی پی اس و همین کامپیوتری که الان من شما از طریق ماهواره با هم دیگه صحبت میکنیم. بله، اینجا یه سوالی برام پیش میاد. خب گاهی اوقات به منم نقدی میشه که علم نمیتونه پاسخ همه چی رو بده و خب به حال از بین این روش‌های کسب معرفت و بین روش‌های اقتداری که خب طبعا خیلیمون نمیخوایم دنبال اون بریم، حتی نقدهایی به روش‌های شهودی هم هست که گاهی اوقات مورد اعتماد نمیتونه باشه و ممکنه خطا کنه. حالا بحث بیشتر عقلانی و دانش ورزانه است. چرا از بین این 4 روش برای کسب معرفت هنوز فکر میکنید علم بهترین روش رسیدن به حقیقته؟ با تمام محدودیت هایی که علم داره، با تمام محدودیت هایی که حواس ما دارن، چرا هنوز فکر میکنند اکثر خب به حال دانشمندان، حتی فلاسفه به حال معاصر که به نظر میاد حالا در کنار فلسفه علم و فلسفه عقلانیت، علم بهترین راه رسیدن به حقیقت این دنیاه؟ ببینید، علم، ساینس، روش علمی فقط همونجور گفتم برای شناخت جهان طبیعی و مادیه. شما در ادبیات نمیتونید روش علمی رو به کار بگیرید، یا در هنر یا در عرفان. اونها یه نوع فعالیت دیگری هستن، اونها بیشتر بر اساس تخیل هستن و تخیل، عقیده، ایدئولوژی و فلسفه اینها هستن که هنر و ادبیات رو تولید میکنن. علم، تفاوت علم با هنر یا ادبیات و غیره اینه که علم آن چی رو که هست میخواد بفهمه و نشون میده، دیگه این چنین هست. ولی هنر، ادبیات، فلسفه و غیره اون چی رو که باید باشه و میخواد باشه توصیف میکنه. یعنی جهانی رو که ادبیات یا هنر یا موسیقی میخواد زیباترین و بهترین جهان رو برای ما تولید کنه یا توصیف کنه و اونها جنبه‌های دیگه فعالیت بشریه و بسیار ارزشمنده و اصلا زندگی بدون هنر، ادبیات، شعر، فلسفه اصلا لطفی نداره. فقط اگه علم بخواد باشه، اونها خیلی زیبایی و معنی میده به زندگی ما انسان ها. علم فقط برای اینکه ما رو مسلط کنه به طبیعت و
کنترل کنیم زندگیمون رو و بهبود بدیم زندگیمون رو، زندگی مادیمون رو، علم از این جهت ارزش داره. برای ما مثلا سریعتر سفر کنیم، خانه های گرمتری داشته باشیم، غذای بهتری داشته باشیم، پوشش بهتری داشته باشیم و غیره. بله. آقای اینجا دوست دارم این مقدار عمیق‌تر بشیم، به دلیلی که تجربه شما به حال تخصصتون توی زمینه است. من اخیراً با خانم پروفسور کرسی جانسون یک گفتگویی داشتم. ایشون اختر فیزیکدانند و کتابی نوشتم به نام Into the Unknown، سفری به ناشناخته ها، و من با ایشون گفتگویی هم داشتم. اگه دوستان میتونن ببینن، من خیلی دوست دارم شخصیت ایشون و نظرات ایشون رو. طبعا تو همین دیدگاه فیزیکالیست دارن صحبت میکنن، ولی از دیدگاه اپیستمولوژی و معرفت شناسی هم نگاه میکنه که شما یه اشاره کردید در مورد اون دانسته های بشر یا اون نون های بشر با کپیتال K، یعنی اون نون هایی که واقعا در سطح فقط داده ها و اندازه‌گیری و مدل ها نیست، تجربی نیست، در مورد اون نون ها و اون دونسته هایی که ما بنیادینن، حتی چیزی قابل دونستنه با توجه به اینکه ما محدودیت حواس داریم. و این مسئله رو که مطرح میکنه، میگه اینکه انسان ها یه چیزا رو نمیدونن نه تنها بد نیست، بلکه انسان رو فروتن میکنه. میدونیم ما خیلی چیزایی در طبیعت رو نمیدونیم، هنوز خیلی نمیدونیم اون ور بیگ بنگ چیه، یا به هر حال ممکنه مولتیورسی باشه یا نباشه. بنابراین از یه واژگانی ایشون در کتابشون استفاده میکنن که این حس فروتنی و حس شگفتی رو به ما میده که حتی در مورد نادانستا ما بتونیم فروتن بشیم و دنبالش بریم. علم هم دنبال همینه که اینا رو بدونه، ولی ایشون معتقده که بعضی چیزا شاید اصلا خارج از قدرت دانستن بشر باشه. یعنی حواس ما اجازه نده که ما مثلا بعد چهارم رو بخوایم بفهمیم یا بعد پنجم. یعنی اصلا یه چیز اپیستمولوژی و معرفت شناسیه که ما سه بعد بیشتر نمیشه، حالا با زمان میشه 4 بعد در واقع. خب شاید یک دنیای دیگه باشه یا موجودات دیگه باشن که بتونن 5 بعد یا 6 بعد یا 10 بعد رو تشخیص بدن. بنابراین تو همین محدوده جهانی که داریم باید بتونیم بشناسیم همین جهانو، و علم هم به نظر میاد تو بهترینه. می‌خواستم نظرتون رو در مورد این موضوع بدونم. آیا واقعا حقیقتی که اون بیرون هست ممکنه اون حقیقتی نباشه که واقعا اون بیرونه؟ یعنی منظورم اینه که ما محدودیت چشم داریم، گوش داریم، ما همه چی رو که نمیتونیم درک کنیم، ما فروسرخ رو نمیتونیم ببینیم، ماوراء بنفش رو نمیتونیم ببینیم. میخوام یه مقدار عمیق‌تر اشاره بفرمایید که آیا با این حال که محدودیت داریم از نظر حواس و علم، بازم هنوز علم بهترین روش برای شناخت همین دنیایی که خیلی چیزاشو نمیتونیم با علم بشناسیم، احتمالاً نخواهیم هم شناخت؟ کاملا درست میگه ایشون. ببینید ما این جهانی که الان میشناسیم، ما بسیار ناتوان هستیم، ولی علم به ما خیلی قدرت داده. اینشتین یه چیز خیلی جالبی میگه که همه علوم ما در قیاس با واقعیتی که هست، واقعیتی که در این جهان هست، بدوی و کودکانه است، ولی کن علم گرانبهاترین چیزی است که ما داریم. همین علم بوده که به ما این فضای بیکران و این کهکشان ها رو نشون داده. و البته ما دانشمون بسیار بسیار کمه، بسیار. یعنی در مورد آنچه که باید بدانیم یا آنچه که هست واقعیت های جهان، گیتی عالم، ما هنوز، من یه جایی نوشتم که ما هنوز صفحه اول کتاب چند جلدی طبیعت هستیم. واقعا اینجوریه. ما در این 300-400 سال خیلی جلو اومدیم، خیلی جلو اومدیم نسبت به چند هزار سال گذشته، ولی خیلی دیگه هست تا بدونیم، یاد بگیریم. ولی با این حال ما محدودیت هایی داریم. ممکنه همه این جهانهای دیگه باشه، ممکنه که ابعاد دیگه باشه، ولی وقتی که ما اونها رو به طور تجربی، به طور علمی شناختیم، اون وقت اعتقاد پیدا میکنیم. نه مثل کسایی که الان هنوز هیچی نیست به همه اینا اعتقاد دارن بدون اینکه هنوز اینا مدلل شده باشه یا تایید شده باشه. بنابراین تا اون موقع باید صبر کنیم و به همین علم خودمون که بدوی و کودکانه است اکتفا کنیم و سعی کنیم که این رو گسترشش بدیم و با پژوهش بیشتر اطلاعات بیشتری از دل طبیعت به دست بیاریم.
بسیار ممنونم. یه سوال دیگه هم اینجا دارم. خودم خیلی این مسئله رو خیلی دوست داشتم، از این کتابم یاد گرفتم، قبل از این نمیدونستم، ولی دوست دارم شما هم یه مقدار در موردش صحبت کنید. موضوع گتیه کلاک پرابلم، موضوع ساعت گتیه. حالا طبق تعریف کلاسیکی که من از این کتاب یاد گرفتم این بود که خب در فلسفه سنتی میگفتن اگه ما باور موجه در واقع جاستیفای شده داشته باشیم یا جاستیفای ترو بیلیف داشته باشیم، اون معرفتیه که میشه بهش اعتماد کرد. ولی این مثال ساعت خیلی جالبه آقای دکتر. منم وقتی پارسال این رو یاد گرفتم خیلی بهش فکر کردم. مثلا خب دوستان ممکنه بدونن اینکه ما به ساعت دیواری نگاه میکنیم و میبینیم که ساعت 8 نشون میده ساعت بهمون، بنابراین یه باوری پیدا میکنیم که ساعت 8 و اتفاقا ساعت هم 8 است، واقعا الان هم 8، بنابراین یه جاستیفای تروسی داریم که الان میگیم این ساعت 8 ولی نمیدونیم که این ساعت شب گذشته ساعت 8 خوابیده و اتفاقی ما داریم ساعت 8 رو میبینیم و با اینکه جاستیفای ترو بیلیف داریم و باور صادق موجه هست ولی هنوز به اون حقیقت واقعی نزدیک نیست، یعنی ما هنوز داریم اشتباه میکنیم. به نظر میاد علم داره میاد اینا رو میاره، یه روش‌هایی میذاره که ما واقعا بدونیم که حتی اگه ما جاستیفای ترو بیلیف داریم دیگه ساعتمون نخوابیده، یعنی متوجه بشیم که اون ساعت داره کار میکنه. یه روش‌هایی رو میاره داخل علم و برای من خیلی جالب بود که میگفته که درستی باور ما گاهی حاصل شانس معرفتیه یا اصطلاح اپیستمیک لاک فکر کنم به کار برده بود و نه اتصال واقعی به اون حقیقت. باید بفهمیم که اون ساعت نخوابیده تا متوجه بشیم که مثلا واقعا ساعت 8. حالا اگه یه نکته دیگه اضافه کنیم، چون واقعا این گتی پرابلم برای من خیلی جالب بود پارسال که یاد گرفتم. خب علم لحظه‌ای نیست. بله. شما در اون لحظه ساعت 8 رو میبینید و معرفت لحظه‌ای دارید. بله. اما علم در امتداد زمان حرکت میکنه. شما اگر 5 دقیقه صبر کنید بعد میبینید که همون ساعت 8 میفهمید که اشتباه کردید. یعنی علم لحظه‌ای نیست، امتداد زمانه و در یک لحظه خیلی دانشمندا خیلی اشتباهات زیادی داشتن، حتی چند قرن اشتباهات کردن، ولی در امتداد زمان و با پژوهش این اشتباهشون رفع شده. دقیقاً اتفاقا نکته ایشون هم همین بود. ایشون میگم من به دانشجوام وقتی درس میدم مثلا ازشون سوال میکنم در اولین جلسه که شما از کجا مطمئنید اسمتون مهدیه، مثلا اسم من مهدیه، یا اینکه کجا مطمئنید که تاریخ تولدتون همون تاریخ تولدیه که دارید. خب همه میگن این بدیهیه دیگه، خب ما اسم من مهدیه، از بچگی به من گفتن مهدی، یا تاریخ تولدم اینه. بعد میاد براشون توجیه میکنه ممکنه توی داکیومنت ها اشتباه شده باشه، ممکنه اصلا شناسنامه شما موقعی که داشتن مینوشتن این شناسنامه رو یه اشتباه اداری دیگه 99.9 نمیشه ولی 0.1% روز امکان داره که اشتباهی شده باشه. یا آیا مثلا والدین شما به شما دروغ نگفتن اسم شما رو، یعنی از همون اول یه دروغی به شما گفتن و اسم شما رو گفتن مهدی دیگه مونده. ببین منظورشون اینه که آره 99.9% ما همه چی رو میگیم درسته، ولی باید همیشه یه جایی برای عدم قطعیت بذاریم و به نظرم علم اینو میذاره. یعنی همیشه منی که اسمم مهدیه در بک‌گراند خودم باید شک کنم که شاید اصلا اسم من چیز دیگه بوده، مثلا والدینم به من دروغ گفتن. نمیخوام بگم که این همیشه اینطوریه، منظورشون اینه که حتی تاریخ تولد و چیزایی که ما خیلی برای خودمون قطعی میدونیم ممکنه یه جایی مولای ارزش بره. همه احتمالات وجود داره، واسه همین است که سرآغاز علم شکه. دقیقاً. وقتی که شک میکنی در یه پدیده اون وقت به معرفت دیگری میرسی، به معرفت جدیدتری میرسی. علم همیشه اینجوری کار میکنه و غیر از اون قوانینش و حقایق، یعنی فکت هایی که پیدا کرده، بقیه چیزها تا اطلاع ثانوی معتبره تا وقتی که یه تئوری دیگه بیاد یا یه نظریه دیگه بیاد یا یه چیز تازه کشف بشه. ممنونم. شما در کتاب بعد از اینکه حالا این مسائل رو صحبت کردید به ساختار علم هم اشاره کردید که یه مقدار الان اشاره کردید، ولی دوست دارم دوباره اشاره کنید چون هنوز هم به نظر میاد سوء تفاهم ایجاد میشه بین دوستان. فرق بین فرضیه، تئوری، در واقع فرضیه، نظریه یا تئوری و قانون، میشه لطفاً توضیح بدید که فرضیه چجوری شکل میگیره و چطور به قانون تبدیل میشه در علم؟
بله، فرضیه یه حدس و گمان یه ساینتیسته، یه حدسی میزنه، بعد میره دنبالش ببینه که آیا این درسته یا نه. مثلا زمین تخته یا گرده یا میچرخه یا نمیچرخه یا ساکنه. یه حدس و گمانه، از هر طریقی ممکنه که پیش بیاد، در خواب، در خیال، در صحبت، برق اشراق. همه اینها در تولید فرضیه دخالت دارن. مثلا کیکولاس که این حلقه بنزنی رو اون کشف کرد، نگاه میدید که اینها 6 تا اتم کربونه، ولی تعداد هیدروژن ها به اندازه نیست. به طور خطی 2 تا زنجیره تو انتهایش CH3 هست، عامل متیل هست 2 طرفش، و وسط زنجیره CH2 هست. بعد توی همین خلسه و خواب جلو بخاری یه ماری دوم خودشو گاز گرفت. بعد میگه شاید این حلقه باشه. بعد میاد حساب میکنه، نامینه نه بله حلقه بنزنی کشف میشه. یعنی فرضی تو خیالش اومد. به هر طریقی ساینتیست ممکنه که این فرضیهش رو تولید کنه، اما بعد باید بیاد این رو نشون بده. یه تئوری یعنی یک سری چیزهایی برای توضیح اون فرضیه‌ای که داره، و تئوری ها به شکل‌های مختلفی عرضه میشن. همون نظریه هست، تئوری نسبیت، نظریه داروین یا تئوری اِوولوشن، تئوری فرگشت. اینها طرز کار یک نظریه رو به طور علمی نشون میدن. حالا وقتی که اینها به طور تجربی تایید بشن، میشن قانون. مثلا قانون ثابت بودن سرعت نور، این دیگه همیشه جاری است. این که تغییر پیدا کنه احتمالش خیلی کمه. یا مثلا قانون انبساط فلزات در اثر حرارت، این که تغییر پیدا کنه خیلی کمه، برای اینکه همه الان جهان ما برای اساس این کار میکنه. ما هر دفعه یه فلزی حرارت بدیم انبساط پیدا میکنه و انقباض پیدا نمیکنه. میبینید؟ بنابراین به این ترتیب ما به قوانین میرسیم، از فرضیه و تئوری به قوانین علمی میرسیم. خیلی ممنون. تا یه مثالی از آقای دکتر، همیشه من اینو تو ذهنم میچرخونم و به صورت ساده میتونه نشون بده فرضیه تا قانون به چه صورته. مثلا میگه که یک فرد جنگلی گم میشه و دنبال غذاه و نمیدونه که چی بخوره، میره یک بری یا یک انگوری مانندی، یک شبیه مثلا زارزادکی پیدا میکنه و نمیدونه که این کشنده است یا میتونه اون بخوره. بنابراین چی کار باید بکنه؟ اولین چیز اینه که ببینه آقا حیوانای دیگه میخورن اینو یا نمیخورن. وقتی ببینه حیوانای دیگه میخورن، خب طبعا میگه شاید منو نکشه، ولی خب یه دفعه نمیذاره دهنشونو، میذاره اینو میماله به پوستش، یا یه گاز کوچیک میزنه یا یه بویی میکنه، میبینه که این نمیکشه، خب یه گازی میزنه و میتونه اینو بخوره. این همین شواهدی که داره جمع میشه. فرضیه اول این بود که این قابل خوردنه و قرار داره اینو ثابتش میکنه برای خودش که ببینه که میتونه بخوره یا نخوره. خب بازم کم میخوره، 2 تا میخوره، 3 تا میخوره، میبینه که نمرده، هنوز هم نمیتونه مطمئن باشه که ممکنه فردا بکشتش، به هر حال ممکنه در آینده بکشه. بنابراین منتظر عوارض جانبیش میشه. وقتی که عوارض جانبی نداد، خب زیادتر میخوره. وقتی که همینجوری بیشتر میشه، هی شواهد جمع میشه، اینا دیگه از تئوری تبدیل به یه صورت قانون میشن و خب این غذایی میشه که ما الان همیشه میخوریم. و به هر حال این نمونه خیلی جالبیه که نشون میده که یک فرضیه چطور میتونه به قانون تبدیل بشه و عملاً قانون هم فهم کنم انقدر شواهد پشتش اومده که دیگه قابل باطل شدن نیست. والا میتونه باطل هم بشه، ولی انقدر شواهد داره که دیگه قانون باطل نمیشه. دقیقاً مثل قانون جاذبه، ما هر روز یه چیزی از دستمون میفته، میشکنه، جاذبه رو میبینیم، بنابراین نمیریم از بالا پشتمون بپریم پایین. این یه قانونه، طی قرنها برای انسانها ثابت شده و دیگه هم تغییر پذیر نیست.
دقیقاً. آیتو یه مقدار کتاب شما بعد از اینکه حالا این مسائل پایه‌ای رو صحبت کردید، به نقش علم هم در قدرت و پیشرفت جوامع اشاره کردید که چطور سیستم‌های آموزشی تغییر کردن در غرب یا به حال در کشورهایی که پیشرفت کردن و چطور سیستم‌های تربیتی و آموزش و پرورش ایران باید تغییراتی به وجود بیاد که بتونن با جریان‌های ضد علمی و موانع فرهنگی و مشکلات تاریخی روبرو بشن و این علم رو به حال اون جایگاهی که براش وجود داره رو بهش قائل بشن. یه مورد در مورد این صحبت میکنه که چقدر علم میتونه، ما چون در مورد جامعه ایران داریم صحبت میکنیم، میتونه به کمک کنه به قدرت و پیشرفت جامعه، نه تنها نظر علمی بلکه حتی میتونه به کمک کنه به فرهنگ و پیشرفت کشورمون. بله. تو همین کتاب من نوشتم که قدرت سیاسی از قدرت نظامی میاد، قدرت نظامی از قدرت اقتصادی منشأ میگیره و قدرت اقتصادی از قدرت علمی فنی سرچشمه میگیره. شما نگاه کنید الان تمام غربی‌ها به این ترتیب اومدن جلو و برای اینکه ما بتونیم که ساروایو کنیم، برای اینکه بتونیم که ادامه بدیم به این فرهنگمون، به استقلال، به علم و آموزش علم باید خیلی توجه کنیم، چون علم در توسعه اقتصادی خیلی خیلی تاثیر داره. الان اقتصاد تقریبا دانش بنیان شده، شما بر اساس دانش باید بری جلو، ساینس باید بری جلو و وقتی که اقتصاد رفت جلو به دنبالش قدرت نظامی و قدرت سیاسی و بعد استقلال پیش میاد و برای اینکه قدرت علمی برسیم بایستی که به آموزش علم خیلی توجه کنیم. آموزش علم هنوز به شکل مدرن، به شکل جدید، به شکلی که در کشورهای پیشرفته از نظر علمی انجام میشه توی کشور ما انجام نمیشه و مثل همون دوران قبل مثل معرفت‌های دیگه آموخته میشه و باید به این خیلی خیلی توجه کرد. خیلی ممنون. من هم یه نکته اضافه کنم. منم فکر میکنم طول میکشه و ما هر چقدر به علم توجه کنیم و سرمایه‌گذاری بیشتری روی تفکر علمی داشته باشیم در آینده نتیجهشو میگیریم. این کشورهای این کارو کردن و بعد از چند نسل نتیجهشو گرفتن و به نظرم من همیشه تاکید میکنم شاید برای اونایی که خب همسن من یا بزرگتر باشن یه مقدار شاید دیر باشه، به نظرم باید رو کودکانمون کار کنیم، روی قشر جوان کار کنیم و اونا رو با سیستم تفکر نقاد و سنجشگر آشنا کنیم. الان آقای دکتر با پیشرفت هوش مصنوعی و حالا گوگل قبلا بود، الان دیگه هوش مصنوعی هست، عملا تو مدارس احتیاج به حفظیات فکر نمی‌کنم دیگه باشه. یعنی بچه میتونه وارد هوش مصنوعی کنه و یا گوگل کنه اون مطلب رو به دست بیاره. بنابراین بهتره به نظرم به بچه‌ها اون رو حس کنجکاوی و تفکر نقاد رو یاد بدیم که بتونن این روشمندی علمی رو یاد بگیرن تا اینکه بخوان صرفا یه سری حفظیات رو داخل مغز اینا بکنن. دقیقاً کنجکاوی اساس علمه. یعنی یه کسی، یه ساینتیستی به یه چیزی کنجکاو شده، رفته دنبالش و بعد یه کشفی کرده. کنجکاوی و تفکر انتقادی و نقادانه خیلی خیلی مهمه که اصلاً بیشتر مدارس و دانشگاه ما توجه نمیشه، چون آموزش معمولاً دینی بوده قبلاً و مسائل شریعتی بوده، بر اساس حافظه بوده، بر اساس یقین بوده. کار علم بر اساس یقین نیست، بر اساس شک، بر اساس کنجکاویه و اگر که در مدارس کنجکاوی و نوآوری رو یاد بدن و این خیلی خیلی در آموزش علم و پیشرفت علم تاثیرگذار خواهد بود. بله، خب این به حال احتیاج به یک خرد جمعی و یک همکاری جمعی داره. می‌دونم به حال سیستم کنونی ایران مانع بعضی از این مسائل و امیدوارم که به حال یه تغییراتی به وجود بیاد که بتونیم این مسائل رو اعمال بشه. به حال متخصصان و دانشمندان هستن که بتونن این کار رو انجام بدن و از پایه
سیستم مداد بهبود پیدا کنه. خب به هر حال آقای دکتر جلسه قبل در مورد خب شبه علم و مسائل تئوری توطئه هم صحبت کردیم. حالا من نمیخوام اینجا دیگه وارد بشم، دوستان میتونن اون گفتگو رو گوش کنن. ولی خب با توجه به درکی که ما الان از سیستم ایران داریم و در واقع شبه علم خیلی گسترده شده، مسائل خرافی زیاد شده و خب الان هم در مورد علم صحبت کردیم، اهمیت سیستم فکری نقاد و سنجشگر. اگه شما یه اختیاری داشته باشید، حالا به عنوان شما نوعی، و بخواید چند تا کار رو انجام بدید، حالا غیر از اینکه آموزش بچه‌ها هستش، در کوتاه مدت چه کارایی میشه انجام داد که یه مقدار جامعه رو کمک کنیم؟ چون هدف از این گفتگو همینه که مقدار آگاه بشن و سعی کنن که حداقل این کنجکاوی رو در خودشون و بچه‌هاشون تقویت کنن. با کتاب نوشتن و به حال گفتگو شما زحمتاتون رو کشیدید، ولی خب اگه بخواید یه اختیاری داشته باشید، الان بخواید بگید چند توصیه کنید به نسل جوان یا به حال به افرادی که در واقع صدر تصمیم گیری هستن در کشور، به حال بخوان یه تغییراتی ایجاد بدن که بخوان جامعه رو از دست این شبه علم نجات بدن، چون واقعا به نظر میاد خیلی شدید نفوذ کرده و ما هم تعدادمون اونقدرها نیست و قدرتمون کمه. ولی شما چند تا اقدام رو میتونید در نظر بگیرید که بتونه یه مقدار کمک کنه مردم ایرانو، غیر از اون سیستم آموزشی مدارس؟ بله، آموزش مدارس بر اساس اصولا عقیدتیه، میدونید، و حتی در مسائل علمی هم همین جوره. برای اینکه ما مربی و آموزگار و دبیر نداریم، چون اونام تو همین سیستم آموزش پیدا کردن. به نظر من اولین چیزی که باید هست اینه که دروس، من به ادبیات و مسائل دینی اینا کار ندارم، ولی منظورم فیزیک و شیمی و زیست شناسی و این چیزا، ریاضیات رو به صورت انتقادی یاد بدن. بایستی که بگن این چجوری این مسیر این زیست شناس یا این دانشمند رفت به این رسید، تا اینکه بیان بگن این است و جز این نیست و حاصل کار اونو بیان آموزش بدن. میدونید، یعنی سیر تحولش رو بیان آموزش بدن، بگن چجوری شد کنجکاو شد. و بعد یه سری برای همه اینها باید کارهای تجربی هم کرد، یعنی یه سری برای کنجکاوی، برانگیختن دانش آموز یه سری کارهایی کرد. لازم نیست حتما دستگاه پیچیده باشه، با وسایل خیلی ساده تفکر انتقادی رو یاد داد. یعنی چرا گفتن رو باید یاد بدن، بچه‌ها نترسن بگن چرا. من یادم میاد دوران دبیرستان اصلا میترسیدیم، بله، کتک بخوردیم اگه میخواستیم سوالی بکنیم یا اتوریتی یا آمریت معلم رو مورد سوال قرار بدیم. این است جز این نیست، همین نیست که اصلا میگم شما حفظ کنید. اصلا حافظه رو باید بذارن کنار. الان به خصوص باستی که ما مقدار زیادی مطلب حفظ میکردیم، الان هم همین جوره. توجه میکنید؟ من یه داستان رو بهتون بگم. من موقعی که دانشگاه ماساچوست بودم، یه دانشجو پی اچ دی بود، میگفت که من یه سری همکلاسایم بودم، ایرانی بودن، میگفت که وقتی معلمی اومد مثلا مسائل فیزیکو شروع میکرد، میگفت یهو اونام گفتن اینجوریه. گفت اصلا چی میگفتیم اینا چقدر نابغه‌ان. میگفت استاده باید مرحله به مرحله میرفت جلو، اینا زود میگفتن چرا. بعد من گفت که من هم گفتم اینا چقدر اینا باهوشن. بعد گفت که من بعدها فهمیدم که اینا راه حلا رو حفظ کردن. یعنی آموزش ما اینجوریه، ما هم حفظ میکردیم اینجوری، در صورتی که باید خودمون یکی یکی بریم ببینیم چجوری این فرمول میره، روش اثبات چجوریه، بریم جلو. حالا محصول آموزش ما اینه، یعنی ما فکر نمی کنیم. ریچارد فایمن هم رفته بود تو برزیل، فیزیکدان معروف، برنده جایزه نوبل، واقعا مرد نابغه است. میگفت من رفتم اونجا، اینا دیدم که اینا هم همین جورن. میگفت حفظ میکنن یه چیزو، فقط به عنوان حقیقت همیشگی اینا یاد گرفتن، نمیرن فکر کنن، اندیشه کنن که بنا آیا اینو میشه تغییر داد، اصلا این چه جوریه، چرا اینجوریه،
چرا باید اینجوری باشه، چجوری بهش رسیدن. اون هم تعجب کرده بود از این مسئله، چون توی فرهنگ غربی اینجوری نیست، هیچ چیزی مقدسی نیست. من تو هم کتاب نوشتم در بعد علم مرد مقدسی وجود نداره، همه قابل بازخواستن، حتی اینشتین، حتی نیوتن، همه در معرض سوال و پرسش قرار میگیرن. با هیچ حرفشون اطمینان نداریم. تو علم که عقیده و باور و اینا نداره، که ما هیچ چیزی رو عقیده نداریم تو علم یا باور، ولی نمیپذیریم هیچ چیزشون رو بدون مدرک، بدون استناد، بدون استدلال نمیپذیریم. اگه اینشتین باشه یا گالیله باشه یا نیوتن. و بزرگی اونا برای همینه، به خاطر اینکه اینها نشون دادن به طور مستدل که حرفایی که میزنن درسته. بله. خب به حال قانون گرانش نیوتن یه موقعی کار میکنه، هنوز هم کار میکنه. ما به حال ماهواره‌ها رو، هواپیماها رو با همین قوانین نیوتن میفرستیم بالا، ولی خب اینشتین اومد قانون نسبیت رو آورد و خب یه تغییراتی تو اون زمینه به وجود اومد. اگه میخواست همون رو ادامه بده که اصلا قوانین نسبیت یا به حال مسائل کشف نمیشد. و نکته دیگه که شما اشاره کردید در جهان بزرگه. بله اون در جهان بزرگه. بله در جهان که ما زندگی میکنیم، کره زمین، قوانین نیوتن نیست، ولی اون در اسپیس، فضا و زمان. دقیقاً منظور این بود که به حال حتی دانشمندان وقتی با هم کار میکنن دنبال اینن که چیز جدید کشف کنن یا تئوری رو بهتر کنن یا به حال نظریات رو بهبود ببخشن. در مورد کودکان واقعا که شما هم امریکا تشریف دارید، اینجا حالا امریکا ایدئال نیست، کشور ایدئالی از این نظر نیست، ولی من بچهای خودم به حال دبستان هم تو کانادا خوندن هم تو امریکا، خیلی بهشون تکلیف نمیدن و سعی میکنن با بازی و به حال حل مسئله و این مسائل ذهنشون رو آماده کنن برای حل مسائل پیچیده تر. فقط در دبیرستان اینا داره بهشون فشار میارن که به حال درسای نظری رو یاد بگیرن، ولی دو تا پسرای من واقعا تا راهنمایی خیلی تکلیف خونه نمی آوردن و بیشتر من دیدم دنبال فکر کردن و از طریق بازی بله رشد فکری. بله چجوری پرابلم ریاضیات ها، نه مسئله ریاضی، یه سیچویشن، یه وضعیتی رو میذارن بعد میگن چجوری اینو حل میکنی، چجوری، یعنی روی رشد فکری بچه ها تا دوره راهنمایی و تفکر انتقادی، اندیشیدن فکر میکنن، اصلا رو حفظ نیست. من یادم میاد ما از دبستان مجبور بودیم شعر حفظ کنیم، شعرهای طولانی، برخی موقع معانیش هم نمیدونستیم، یا مثلا فرمولای بزرگ حفظ کنیم. الان چون حافظه الان هم همینجوره، کسایی که حافظه خیلی شعر بلدن بهشون میگن دانشمندن، مثلا خیلی شعر بلدن، یا مثلا نقل قول میکنن از دانشمندای مختلف، از فلاسفه‌های مختلف، یه سری متونی رو حفظ کردن، نقل قول میکنن، میگن دانشمند، در صورتی که خب الان کامپیوتر من خیلی چند صد کتاب رو حفظه، همش داره تو حافظش. میدونی آموزش ما اینه که ما روی حفظ کردن خیلی تاکید داره و الان هم به خیلی میگن دانشمند چون که حافظهشون پره. بله در حالی که کشورهایی که پیشرفت کردن و دانشمندانی که به هر حال می‌بینیم جوایز معتبری رو میگیرن، لزوما افرادی نبودن که حتی حافظه خیلی قوی داشته باشن یا حتی IQ های خیلی خیلی قوی داشته باشن. افرادی بودن که تونستن حل مسئله رو خوب یاد بگیرن و اون تحلیلایی که انجام دادن وارد اون قسمت شدن. در مورد تقدس هم تو من کاملا با شما موافقم، هیچ چیزی مقدس نیست، ما باید بتونیم همه چی رو سوال کنیم، کنجکاو باشیم در مورد هر مسئله، حتی عقیدتی. به کودکانمون اجازه بدیم که در مورد اونا سوال کنند، زیر سوال ببرن و به طور منطقی عقلانی بهشون جواب بدیم، اگه نمیدونیم بپرسیم و به قولی شبیه زمانهای قدیمی تر که حالا بچه‌ها رو ساکت می‌کردن که آقا چرا سوال می‌کنی، اجازه بدیم بچه‌ها سوالاشون رو بپرسن، حتی اگه گاهی اوقات پدر مادر به نفع خودشون توهینی فرض میکنن به بعضی از مقدسات خودشون، ولی بچه اجازه بدیم بپرسه. همین پرسیدن‌ها باعث میشه که
اون وایرینگ مغزشون شکل نگیره. من همیشه گفتم به هر حال ما خودمون توی جامعه مذهبی بزرگ شدیم، شما هم تو ایران بزرگ شدید، منم بزرگ شدم، به هر حال یه سری سنت ها تو ذهنمون هک شده و من خودم تو امریکا سالها طول کشید تا بتونم اونا رو از ذهن خودم بیرون بکشم و مثلا برگردم به قول دیفالت کارخونه خودم که بتونم یه مقدار بازتر فکر کنم. بنابراین بهتره که اینا تو مغز بچه‌ها نره تا بعدا بخوایم اینا رو با زحمت از مغز اونا بکشیم بیرون. کاملا درسته. سوال خیلی مهمه و یک ضرب المثلی هم هست اینجا که میگن سوال احمقانه وجود نداره. بله. همه سوالا لجیتیمیت، همه سوالا مجازه، همه بله. مجازه. هیچ سوال بد و احمقانه وجود نداره. پاسخ ممکنه احمقانه باشه ولی سواله. بله. اتفاقا همین در ادامه همین فرمایش شما در مورد مسئله تقدس و اینا، بعضی افراد میگن خب بعضی نظریه‌ها محترمن یا بعضی دیدگاه‌ها محترمن، باید احترام گذاشت به عقاید افراد. من خودم شخصا فکر می‌کنم که عقاید نمیتونن محترم یا مقدس باشن. فرد چرا به عنوان هویت فردی یا انسان بودن ما لازمه که اون شأن انسان‌ها رو، کرامت انسان‌ها رو رعایت کنیم و هر عقیده‌ای میتونه نقد بشه. من به نظرم نباید اینو یه چارچوبی بذاریم که نه عقیده محترم ما نباید اونو نقد کنیم. حالا به حال این مسئله هم حتی فضای اجتماعی ایران. بله، ما در علم عقیده نداریم، باور نداریم. عقیده و باور مال مذهب، فلسفه، ایدئولوژی، مکتب سیاسیه. اگه کسی به یه مذهب، فلسفه، عقیده یا ایدئولوژی سیاسی عقیده داره، باور داره، خب باور داره دیگه، ما کارش نمیشه که من بهش احترام میذارم. اما اگه اومد گفت زمین تخته، خب من دیگه نمیتونم ساکت بمونم، بهش میگم نه، سعی میکنم آگاهش کنم و هیچ رعایتی هم ندارم در گفتن اصطلاح، رعایت احترامی ندارم، یعنی توهین بهش نمیکنم ولی رعایت رای پیشبرد علم باش بحث میکنم و سعی میکنم که آموزشش بدم. بله. اتفاقا این احترام، این صحبت کردن خیلی مهمه های دکتر. به هر حال من الان تو فضای اجتماعی فعال هستم، حتی با مخالفان خودمونم، حتی مسائل شبه علمی خرافی به نظرم باید با احترام، نه اینکه احترام بذاریم به اون عقیده، منظورم اینه که به فرد احترام بذاریم و فضای گفتگو رو به صورت آروم پیش ببریم، چون افراد حالت تدافعی میگیرن اگه به اون باورهای هویتیشون بخوایم اهانتی بکنیم یا به حال چه مذهبی باشه چه خرافی باشه و حتی گاهی اوقات خطرناک باشه، افراد پیروی میکنن به دلایل مختلف که حالا اینجا نمیخوایم بحث کنیم. ولی به نظر من حتی در مقابل اون افرادم باید منطقی و خیلی معتدل و اینا پیش بریم که افراد حالت تدافعی پیدا نکنن. آقای دکتر، در قسمت آخر چون مسئله شبکه‌های اجتماعی هم خیلی مهمه، در مورد این مسئله هم صحبت کنیم. الان به نظر میاد شبکه‌های اجتماعی خیلی کمک میکنن به گسترش شبه علم، یعنی اون الگوریتمایی که تو شبکه‌های اجتماعی برای دیده شدن و ویو خوردن و اینا هستش، ما در حال اینستاگرام فعالیم، شبکه‌های اجتماعی فعالیم و چیزهایی که من لایک میزنم و میبینم اونا رو برای من بیشتر میاره و طبعا اگه یک فردی چند تا شبه علمو ببینه و لایک کنه و خوشش بیاد، طبعا بیشتر اون سوگیری تاییدی براش به وجود میاد و اونا بیشتر تایید میشه. چطور افراد میتونن این سواد رسانه علمی رو به جای سواد رسانه عمومی جایگزین کنن، یعنی اون دیدگاه سنجشگر نقادانه رو هنوز در مسائل رسانه‌ای هم رعایت کنن که بتونه یه حسن اختتامی بشه برای افرادی که واقعا در فضای اجتماعی فعالن؟ بله، متاسفانه اینها بیشتر فعالن، یعنی این کانال ها و سایت هایی که شبه علم رو رواج میدن چون خیلی راحت و شیرین و توجه برانگیز و جنجالیه، اینا خیلی بیشتر هستن و بیشتر هم میاد و واقعا من مقدار از وقتم در پاسخ دادن به اینا یا کامنت گذاشتن برای این هاست، پیام گذاشتن برای این هاست، چون واقعا وحشتناک، چیزای عجیب غریبی میگن و به نظر من شخص بایستی که خیلی توجه کنه و مشورت کنه با کسایی که تو این زمینه فعال هستن و اون کانال ها و سایت ها رو، جاهایی رو در فضای مجازی بره ببینه
که دانشش رو اضافه میکنه، نه اینکه خرافات غربی و شرقی رو ترویج میکنن. بله ممنونم از شما. منم توصیه‌ای که دارم این که به هر چیزی که تو اینستاگرام یا شبکه‌های اجتماعی می‌بینید اعتماد نکنید، شکاک باشید و برید از چند منبع اون مسئله رو پیگیری کنید. اگه خبری، حتی خبرهای فیک الان خیلی زیاده و اونو میتونید از منابع معتبر پیگیری کنید. به حال از رسانه‌های عمومی معتبر هستند، سایت‌های علمی هستند که اولین اخبار علمی رو پوشش میدن و به حال در دام این خرافات و شبه علم نیفتین که به نظرم میتونه گاهی اوقات آثار خطرناکی داشته باشه و حتی نظر جانی و مالی برای شما مضر باشه. آیا اگه نکته‌ای دارید در انتهای صحبت بفرمایید و امیدوارم این کتاب به چاپ‌های بیشتری هم برسه و افراد بیشتری کتابو بخونن. من هم لینکاشو میذارم در توضیحات و دوستانی که تمایل دارن تهیه کنند و مطالعه بفرمایید. اگه نکته‌ای دارید بفرمایید. نه خیلی ممنونم از این که معرفی کردید. این کتاب حاصل چند دهه پژوهش من و سفرهای مختلف است در کشورهای مختلف، در دانشگاه‌ها و مراکز تحقیقاتی و صحبت با برجسته ترین ساینتیست‌های جهان بوده که من فکر کردم خلاصش رو بنویسم، بلکه باز ایران جایگاه علمی گذشته خودشو پیدا کنه، برای اینکه ما اون بنیان‌های فرهنگی و تاریخیش رو داریم که یک قدرت علمی فنی جهانی بشیم. داریم این رو واقعا. از نظر تاریخی وقتی نگاه کنید ما 2-3 قرن اینجوری بودیم، موتور علم در جهان اسلام بودیم و امیدوارم که این کتاب هر چقدر جزئی، هر چقدر کوچک اثر داشته باشه من خوشحال خواهم شد. بله من هم به سهم خودم از شما تشکر میکنم برای دهه‌ها زحمت در ترویج علم و گسترش آگاهی بین مردم ایران. امیدوارم که سالهای سال سالم باشید و من هم بتونم بارها در خدمت شما باشم، در مورد موضوعات مختلف صحبت کنم و امیدوارم کشورمون هم به حال به سمت آبادی و پیروزی و به حال آبادانی بره و به حال از این مسائل خرافی دور بشیم و جایگاهی که به قول شما داشتیم در قرنها بتونیم دوباره به دست بریم. ایران هیچی کم نداره، هم نظر منابع مادی هم منابع انسانی و اون پتانسیلی که داریم واقعا این جایی نیست که الان کشورمون هست و امیدوارم تغییراتی صورت بگیره که بتونن هموطنان ما در جایگاه بهتری از نظر مالی و اجتماعی و سیاسی و حتی معنوی قرار بگیرند. بسیار ممنونم از شما و امیدوارم که شب خوبی داشته باشید و تعطیلات سال نو خوبی هم در پیش داشته باشید. متشکرم، تا دیدار بعدی. خیلی ممنونم، خیلی متشکرم. خدا حافظ.